الوعده وفا. بهتون قول دادم که دوره نتورک پلاس رو به صورت کاملا رایگان برگزار میکنم. امروز اولین جلسه است و میخوایم شروع بکنیم کتاب رو با همدیگه دیدن و بفهمیم که اصلا توی این دوره چی گیرمون میاد و چی گیرمون نمیاد، این دوره در مورد چی هست و چه توقعی باید از خودتون در انتهای دوره داشته باشید. با من همراه باشید. سلام، من اردشیر کاویانی هستم و اینجا چهارراه کامپیوتره و همونجوری که بهتون قول دادم امروز جلسه اول یا جلسه صفرم دوره نتورک پلاسه. اول از همه یه چیز رو باتون مشخص کنم. ویدیوهای دوره نتورک پلاس توی همین سبک ضبط میشه، یعنی من میشینم شما رو توی این زاویه نگاه میکنم، چیزایی که قراره بهتون توضیح بدم و اینجوری توضیح میدم و مواردی که باید تو کامپیوتر گفته بشه رو میریم تو کامپیوتر میبینیم و واقعا من ادیت خیلی زیادی روی این ویدیوها نمیتونم انجام بدم به خاطر اینکه میخوام هر هفته سه‌شنبه این ویدیوها رو بدم بیرون و من سه‌شنبه صبح رو وقت دارم ویدیو ضبط کنم و بعد از ظهرش هم میخوام منتشرش بکنم. پس خیلی زمان برای ادیت ویدیوها نداریم. اگه جایی اشتباهی بکنم و مثلا یه چیزی رو اصلاح بکنم، شاید ببینید که توی ویدیوها اون وجود داره و این نکته مهمیه که باید حواستون باشه. شما سر هر کلاسی هم برید این اتفاق میفته. تو کلاس امکان داره استاد یه چیزی رو اشتباه بگه و بعدش درستش بکنه، یه توپقی بزنه، یه اتفاقی بیفته. من این چیزا رو حذف نمیخوام بکنم به خاطر اینکه میتونه کمک بکنه شما خودتون هم یه سری چیزا رو ببینید و ببینید که استاد هم امکان داره یه جایی اشتباه بکنه، امکان داره حواسش پرت بشه یه چیز دیگه بگه و بعدش بیاد درستش بکنه. ولی اگر مطلبی که میگم بعدم حس کنم که بار علمی رو خراب کرده و چیزی رو گفتم که کاملا اشتباهه، اون رو حذفش میکنم. حالا احتمال داره شاید پیش بیاد دیگه، بالاخره انسانی ما جایز الخطا. خب میخوایم بریم شروع کنیم دوره نتورک پلاس رو با هم دیگه. اول ببینیم که این دوره از کجا اومده، شرکتی که داره این دوره رو اعتبار میده بهش کی هست، چی هست و چه جوریه. بریم تو کامپیوتر. خب بریم یه سرچ بکنیم. اول که اسم نتورک پلاس رو سرچ بکنید، این کتابا رو من گشتم پیدا کردم. نتورک پلاس که سرچ بکنیم ببینیم چی واسمون میاره. نتورک پلاس رو باید به هم دیگه بچسبونیم و بزنیم. نتورک پلاس مال شرکت کامپتیا. بازش میکنم. نگاه کنید یه عالمه ویدیو هم اینجا هست توی یوتیوب که میتونید ببینید، ولی خب انگلیسیه و من دارم فارسی این بار میگم واسهتون. شرکت کامپتیا شرکتیه که امتحان نتورک پلاس رو برگزار میکنه توی دنیا. شما میتونید امتحان رو شرکت بکنید. این لوگوشه، خوبه که بشناسیدش. و حالا این که در مورد چی است و اینا میبینیم. نگاه کنید توی خود سایت یه سری توضیحات داده که آقا کجاها بهت کار میدن و چه کارهایی گیرت میاد و اینجور موارد که حالا در مورد همه اینا ما با هم دیگه صحبت میکنیم. خب سوال اول و خیلی مهم، نتورک پلاس آیا ارزش داره که من برم امتحانشو بدم، مدرکشو بگیرم یا نه؟ راستشو بخوام بگم توی ایران خیر. اولا که امتحانش توی ایران خیلی سخت برگزار بشه، بعدش هم توی ایران کارفرماها دنبال کسانی هستن که خیلی اطلاعات بیشتری داشته باشن و مدرک نتورک پلاس داشتن جزء بیس و پایه کاره. یعنی شما باید نتورک پلاس رو بلد باشید، مدرکش خیلی به دردتون نمیخوره. هر جایی میرید یاد بگیرید، هم نتورک پلاس رو میتونید خودتون خونده باشید، میتونید برید سر کلاس حضوری شرکت بکنید. من خودم شاگرد استاد امیرچوپانی هستم. خودم پیشنهاد میکنم که اگه میخواید کلاسشو برید حتما نتورک پلاسش هم برید، چون نتورک پلاسش چیزایی رو بهتون میگه که خیلی متفاوته با بقیه جاها و اونجا بیس و پایه و مغز شما رو میچینه میاره بالا. من سعی میکنم اون چیزایی که از ایشون یاد گرفتم رو به شما انتقال بدم تا شما هم بتونید اینا رو ببینید و یاد بگیرید، چون کلاسشون متاسفانه فقط حضوریه و الان هم که این دوران کرونا کلاسی جایی برگزار نمیشه. واسه همین اصلا یکی از دلایلی که تصمیم گرفتم این دوره رو بگم همینه. ولی هر استادی نتورک پلاس میگه و بعد میخواد درسای خودشو بگه، اگه استاد به درد بخوره نتورک پلاسشو خیلی خوب میگه و اون نتورک پلاس رو اگه نگذرونی اون چیزای دیگه روش سوار نمیشه. لازمه که نتورک پلاس رو اونجوری بگذرونی. خیلی از استادا هم نتورک پلاس رو یه ذرهشون میگن، بقیه‌شو پخش میکنن توی دورهشون میگن و من این کارو نمیکنم. من اتفاقا میخوام نتورک پلاس بگم، بقیه چیزا رو هم بیارم داخل این دوره بگم. نتورک پلاس خیلی خیلی زیاد تئوری
تئوریه و کار عملی نداره، ولی من میدونم که من اگه قرار باشه اینجوری کلاس برگزار بکنم و فقط تئوری بگم شما علاقه‌مند نمیشید. واسه همین در کنار کار تئوری کار عملی هم بهتون میگم که این کار عملی رو بریم انجام بدیم و بعد از شما میخوام که برید این کار رو انجام بدید. احتمالاً حالا باید ببینیم بازخوردها چجوریه، شاید یه گروه درست بکنیم توی تلگرام، یا تلگرام بهتره و اونجا یه ذره با همدیگه تبادل داشته باشیم. من کتابا، فایلا و هر چیز اضافه‌ای که نمیشه توی یوتیوب گذاشت رو توی کانال تلگرام میذارم که آدرسش هم براتون میذارم ببینید و توی بیو همین ویدیو هم هستش که میتونید از اونجا ببینید. خب این از نتورک پلاس. نتورک پلاس حالا چی هست اصلا؟ فهمیدیم اگزمش به چه دردی میخوره، باید بدونیمش، ولی چیه؟ بیس و پایه شبکه‌های کامپیوتری بر اساس مدرک نتورک پلاسه. شما باید این رو بلد باشید تا بتونید کارهای دیگری بکنید. اگه میخوای بری ویندوز یاد بگیری، بری توی شبکه کار بکنی، تا موقعی که ندونی آقا شبکه استار چیه، تا موقعی که ندونی کابلا چجوری به هم وصل شدن، تا موقعی که سویچ و راوتر رو نشناسی، نمیتونی این کارو بکنی. توی دوره نتورک پلاس ما بیس کامل شبکه رو میچینیم. هر چیزی سخت افزاری قرار صحبت کنیم اینجا صحبت میکنیم. توپولوژی های شبکه رو اینجا در موردش صحبت میکنیم و خیلی چیزای دیگه که حالا میریم و با هم دیگه میبینیمشون. خب حالا میخوایم بریم سراغ این که از کجا بخونیم. منبعی که من میخوام از روش شروع کنم به شما درس دادن و شما باید اون رو تهیه کنید و بخونید چیه؟ قراره همه چیز رایگان باشه دیگه. بریم تو کامپیوتر. خب همونجور که میبینید این کتاب منبعیه که ما قراره از روش درس بدیم. 1011 صفحه کتاب مال شرکت کامپتیا، یعنی این مدرک کامپتیا نتورک پلاسه. کتاب رو انتشارات سیبکس داده یا سایبکس داده که مال وایلیه. وایلی خیلی معروفه، احتمالاً با سری کتاب‌های فوردامیز وایلی رو بشناسید. این کتاب استادی گایده، یعنی خودتون میتونید بخونید و از روش شروع کنید یاد گرفتن. فورت ادیشنش هست، نسخه 4شه و فکر کنم استادی گاید تا فورت ادیشن فقط اومده. این یه نوع از کتاب هایی که وجود داره و میتونید بخونید. به تعداد صفحه دقت کنید، 1011 تا. یه کتاب دیگه هست، این یکی اگزم گایده، همون نتورک پلاسه ولی اگزم گاید. این یکی 6 ادیشنه. این برای آزمون طراحی شده، یعنی اگه شما میخواید آزمون بدید میتونید این کتاب رو بخونید فقط، ولی این یکی توضیحات بیشتر داره، خودتون بهتر میتونید سلف استادی بخونیدش و یاد بگیرید و این موارد. من از رو این کتاب میخوام درس بدم چون هم انتشارات خفن‌تری منتشرش کرده، همین که طولانی تره و کتاب بهتری هستش، ولی هر دوتا کتاب رو توی کانال تلگرام براتون قرار دادم. نکته بعدی که باید بگیم در رابطه با امتحان نتورک پلاسه. امتحان نتورک پلاس هر 3 یا 4 سال یک بار عوض میشه. اسم امتحان هست نتورک پلاس N10، بعد یه خط فاصله میخوره و یه عدد 001 002 003 تا امروز که 007 اومده. سال 2018 امتحان N10 007 اومده و فکر کنم تا سال 2022 هم معتبره. هر وقت N008 بیاد یه بازه 9 ماهه همچنان این معتبره، اون هم معتبره. شما میتونید هر کدوم خواستید امتحان بدید. اگه شما خارج از کشور زندگی میکنید و جایی میخواید برید کار کنید که میگه مدرک کامپتیا رو بیار، حتما آخرین نسخه رو برید امتحان بدید. اگر روزی هم خواستید از ایران مهاجرت کنید و جایی گفتن که آقا من امتحان نتورک پلاس رو ازت میخوام، سعی بکنید توی بازه زمانی برید امتحان بدید که امتحان جدید اومده باشه و شما بتونید بر اساس اون امتحان جدید امتحان بدید که مدرکتون دیرتر اکسپایر بشه. خب حالا آیا واقعا واجب نیست؟ قبلا در موردش صحبت کردم، گفتم که اگه تو ایران هستید این بیس پایه است، باید بلد باشید. حتی اگه خارج هم هستید، اگه گفته بودن این مدرک رو میخوان امتحان بدید، اگر نه مدرک‌های بالاتر بعد از اینکه شما این دوره رو گذروندید میتونید انتخاب کنید که میخوام برم MCSA بخونم، MCSE بخونم، میخوام برم سیسکو کار بشم، میخوام برم تو کدوم فیلد شبکه کار کنم. اون مدرک‌ها ارزشمندتر از این مدرکه. گفتم این بیس باید بلد باشیم هممون. خب اینم از امتحان. پس
دو تا نسخه‌ای که الان ما داریم درس میدیم کلاً N007 هستش، N10007 هست و حالا این نسخه چهارم یا ادیشن چهارمشه، اون یکی ادیشن ششمشه. همیشه اگزم گایدا ادیشن‌های بیشتری واسش میاد به خاطر اینکه اگزم هم هی شروع کنه تغییر کردن. حالا اینکه اگزم چقدرش چجوریه همش تو کتاب هست. این کتابو که خواستیم ورق بزنیم می‌بینیم. من کتابو قرار نیست از جایش رد شم، خیلیاشو با هم دیگه میخونیم و میبینیمش. سوال بعدی که واسهتون پیش میاد اینه که با مدرک نتورک پلاس چه کاری گیرم میاد و چه کاری میتونم انجام بدم. توی ایران یه بار دیگه میگم با مدرک نتورک پلاس احتمالاً کار مرتبط با شبکه گیرتون نمیاد، ولی اگر برید مدرک ویندوز 8 بگیرید، ویندوز 10 بگیرید یا مثلا برید MCSA بگیرید، اون وقته که واسهتون کار پیش میاد. اگه برید سیسکو بخونید، اون وقته که واسهتون کار پیش میاد. این بیس و پایه است، باید بلد باشیم. مثل الف با میمونه، باید یادش بگیریم و خوبم یادش بگیریم، چون اگه اینو خوب یاد نگیرید اونجا تو سیسکو به مشکل میخورید، توی MCSE به مشکل میخورید و این موارد. خب پس این خیلی مهمه. ببین من چند بار دارم یه چیزو تکرار میکنم به خاطر اینکه بدونید این یه دوره الکی نیست، یه دوره بسیار بسیار مهمه و بیس و اصول اینجا چیده میشه. خیلیا بدون اینکه نتورک پلاس بخونن یا یه ذره خودشون سلف استادی میخونن، پا میشن میرن سر کلاس ویندوز 10 میشینن، پا میشن سر کلاس سیسکو میشینن و بعد میگن شبکه خیلی سخته، خیلی مزخرفه، اصلا نمیفهمید چی به چی ربط داره. چون بیست درست نیست. بیست درست باشه اوکی میشه. این از رشته شبکه. بقیه آیا اگه شما دارید برنامه نویسی میخونید شبکه به دردتون میخوره؟ قطعاً به دردتون میخوره. نتورک پلاس رو باید بیاد بگیرید. چرا؟ قرار برنامه نویسی بکنید، سوکت پروگرامینگ میخوای بکنی، قرار برنامه نویسی بکنی، یه جایی قرار ارتباط دوتا شبکه رو برقرار بکنی. خب تو برنامه نویسید باید بدونی لایه های OSI چیه، باید بدونی این کامپیوتر با چه OSI لیر این چجوریه، با اون چجوری داره کار میکنه و اینجور چیزها رو باید بدونی. پروتکل باید بدونی این با چه پروتکلی کار میکنه، یکی با چه پروتکلی. ویندوز با یه پروتکل کار میکرده قبلا، مک با یه پروتکل دیگه و الان مثلا دارن جفتشون TCP/IP کار میکنن. اصلا TCP/IP چیه؟ اینا رو باید بدونی تا بتونی درست برنامه نویسی بکنی و واسش کار بکنی. پس اگه رشته های دیگری غیر از رشته شبکه هم دارید میخونید، این دوره به دردتون میخوره و خوبه که این دوره رو یاد بگیرید. نکته آخر رو بگم، پرحرفی رو بذارم کنار. قراره بریم از رو کتاب شروع کنیم خوندن و کتاب استادی گاید رو هم میخوایم بریم بخونیم، ولی قرار نیست همه چیز رو بر اساس همین کتاب بریم جلو. من سعی میکنم بر اساس همین سرفصل شروع کنم درس دادن. کتاب رو من قرار نیست براتون بخونم، 1000 صفحه کتاب، خیلی از جاها رو من فقط میبینم یه توضیح میدم. بهتره که کتاب رو بخونید، هم برای زبانتون خوبه، انگلیسیتون قوی میشه، همین که شاید یه نکاتی رو من نگم و توی کتاب باشه. بهتره که کتاب رو پس بخونید حتما، ولی من یه سری چیزا رو خارج از کتاب هم میارم اضافه میکنم و میگم. پس فکر نکنید فقط کتاب کفایت میکنه. کتاب و این ویدیوها مکمل همدیگه هستن و با همدیگه این دوره رو کامل میکنن. کسی اگر قرار نیست کتابو بخونه بدونه که از بقیه عقب میمونه، چون خیلی از بچهای دوره میدونم که شروع میکنن کتابو خوندن. حالا اینکه چجوری کتاب بخونیم، زبانمون قوی نیست، همه اینا رو هم در موردش صحبت میکنم و یه سری راهکار بهتون یاد میدم. من سعی میکنم کلا هر چیزو با راهکارش بگم آقا اینجوری باید این کارو انجام بدید. ولی نکته اصلی که میخوام بگم اینه که چیزی که ما میگیم درسته به درد امتحان میخوره، ولی اگه میخوای برای امتحان بخونی، چون قیمت امتحان خیلی بالاست، حتما باید تست بزنی. تستاش هست، حتما شروع کنید تست زدن و بعد بری امتحان بدی. نرید امتحان بدید ببینید که بلد نیستید. حالا بیشتر در موردش صحبت میکنیم. خب دیگه بریم تو کامپیوتر و دوره نتورک پلاس رو با هم دیگه شروع کنیم. خب همونجور که میبینید جلد کتاب اینجا استادی گاید رو نوشته و بریم شروع کنیم. اگه میخواید امتحان بدید و این کتاب رو خریده باشید، با این کد میتونید 10% تو امتحان تخفیف بگیرید. معادل $35، یعنی $350 قیمت امتحانه که میتونید از این کد استفاده بکنید. البته نمیدونم این کد بعد از اینکه کتاب اینجوری منتشر شده هنوزم کار میکنه یا نه. و بریم جلو. اینجا توضیحات کتاب که هیچی، در رابطه با نویسنده نوشته، سرفصل. من یه ذره بزرگ کنم. توی فصل اول قراره بریم در رابطه با نتورک ها بخونیم، در رابطه با اینکه نتورک ها چی هستن، فیزیکال نتورک ها رو یاد بگیریم، توپولوژی ها رو یاد بگیریم و بعد پایان هر فصل هم امتحان داره و این موارد. بعد بریم در رابطه با اوپن سیستم اینترکانکشن اسپسیفیکیشن ها بخونیم و موارد دیگه که حالا من دیگه نمیخوام سرفصل‌ها رو اینجا بگم، میتونید خودتون از روی سرفصل‌ها ببینید.
نکته مهم و بعدی که میخوایم در مورد این کتاب بگیم و نکته جالبشه اینم که اول همه کتابا هست، خود شرکت کامپتیا اینو میده بیرون، توضیحات و اینکه حالا این دوره در مورد چیه، من این چیزها رو بهتون گفتم تقریبا و چرا باید یه نتورک پلاس سرتیفیکیت رو بگیرید و این موارد. یه سری نکته در رابطه با امتحان گفته که اگه میخوای امتحان بدی چی کار باید بکنی، این کتاب چه چیزایی رو کاور میکنه، در مورد چه چیزایی صحبت میکنه، توضیحات، همین توضیحاتی که من بیشتر اینجا دادم، ولی خب اینجا دونه دونه اسم برده که آقا تو هر چپترش ما در مورد چی صحبت میکنیم. تو چپتر 2 در مورد اینه، مثلا تو چپتر 7 ما در مورد آی پی ادرس ها صحبت میکنیم و میگیم که آقا آی پی ادرس ها چه جوری ان، دی ای سی پی چیه و این موارد. بریم اینجا. آها، این تیکه که واسه هم مهم بود میخواستم بگم اینجاست. اگر میخواید اگزم بدید، کتاب داره اینجا بهتون میگه آقا 5 تا کانسپت ما توی امتحان برامون میاد. 23% از کانسپت نتورکینگ یا شبکه سوال داده میشه. 18% از اینفراستراکچر ها یعنی زیرساختار داره امتحان گرفته میشه. یه چیز رو همینجا بگم، آقا من نمیدونم اینفراستراکچر یعنی چی، میخوام معنیش رو بفهمم. خب یا اینو باید انتخابش بکنم از این ابزارهایی که اینجا داشته باشیم. اینو کپی میکنم، میخوام معنیش رو بفهمم. این یه ابزار مهم و دم دستی شماست، باید داشته باشید. گوگل ترنسلیت رو باز میکنید، انگلیش تو پرشین رو میذارید، هر چیزی رو نمیدونید سریع اینور کپی میکنید، معنیش رو میفهمید. زیر ساخت، پس 18% سوالات از زیر ساخت داده میشه. 17% از نتورک اپریشن ها داده میشه. 20% از نتورک سکیوریتی یا امنیت شبکه میاد و 22% از نتورک ترابل شوتینگ اند تولز. ترابل شوت به معنی عیبیابی و رفع عیب کردنه. پس آقا الان فهمیدیم که از چیا سوال میاد. حالا بر اساس اینکه هر کدوم از اینا چیه، مثلا نتورک کانسپت من نمیدونم یعنی چی، اینجا اومده کتاب ابجکتیو ها رو گفته. آقا نتورک، این چیزا رو من حالت هند بذارم، نتورک کانسپت ها ایناست. SSH چیه؟ تو فصل 6 و 13 در موردش صحبت شده. کلن هر چیزی که تو فصل 5، 6 و 13 در موردش صحبت شده 23% امتحان ماست. خب و اینجا داره توضیح میده آقا فلان چیز توی این فصل توضیح داده شده، فلان چیز توی این فصل توضیح داده شده. خب ببخشید یه ذره ریزتر، 1 ایناست، بعد 1 2 فصل 2 5 6 ایناست، 1 3 کو اینجا دیدمش، 1 3 4 5 6 7 8 9 11 اینجوری دونه دونه گفته. پس اینجوری شما میتونید بفهمید که هر چیزی رو اگه میخواید توی امتحان در موردش بزنید باید کدوم فصل رو چجوری خونده باشید. این نکته خیلی مهمیه که اول این کتاب گذاشته و خیلی جالبه. مثلا اینفراستراکچر فصل 3 و 4 هستش، بعد فصل 5 12 13 15 هستش و این موارد که همینجوری میریم جلو. خب من دیگه اینا رو رد میکنم، اگه خواستید خودتون میخونید. یه تست اینجا داریم، اسسمنت تست. اسسمنت یعنی چی؟ میدونیم یا نمیدونیم؟ اگه نمیدونیم میریم سرچش میکنیم همین الان. خب من میام سرچ میکنم که ببینید آقا این یه چیز خیلی عرفه و هیچ اشکالی نداره که ندونید. بچه ها ندونستن عیب نیست. شما یه چیز رو نمیدونید و باید برید اون رو پیدا بکنید. ندونستن عیب نیست، ولی نپرسیدن عیبه. باید اون رو بپرسید و یاد بگیرید، ولی نه اینکه بیای از من بپرسی. اول از گوگل بپرس. اگه یه لغت و معنیشو نمیدونی اول از گوگل ترنسلیت بپرس. اگه نفهمیدی بیا کامنت بذار، بگو آقا این یعنی چی، یه ذره این رو بیشتر توضیح بده. حالا یا به صورت کامنت یا وایس یا ویدیو یه چیزی توضیح میدم. ولی نکته اینه هر چیزی رو نمیدونید باید برید سرچ کنید. این دوره و هر دوره دیگری شما اگه میخواید یه مهندس شبکه بشید، اگه میخواید یاد بگیرید که بتونید با شبکه درست کار بکنید، با کامپیوتر درست کار بکنید، باید ریسرچر خوبی باشید. برید سرچ بکنید. بهترین ابزاری هم که بهتون میدم و بهترین سایتی هم که وجود داره گوگله. برید تو گوگل سرچ کنید ببینید چیه و چه جوری بعد ازش سر در بیارید. بعد اگه نفهمیدید بیایید بپرسید، نه اینکه اول بپرسید بعد من بهتون بگم برو سرچ کن. چون من خیلی وقتا میگم برو سرچ کن، خیلی معنیش واضحه و مبرهنه.
پس اینجوری میفهمیم که معنی هر کدوم چیه. ارزیابی، آقا این تست ارزیابیه. 40 تا دونه تست داده کتاب و گفته اگر اول کار هستی این تستا رو بزن ببینم معنیشو میفهمی، ببینم در چه حدی هستی، خودت بفهمی در چه حدی هستی. آیا میدونی یعنی چی کاملا؟ مثلا مثال بزنیم تست 5. Which RG rating of coax is used for cables modem؟ کدوم RG کابل برای مودم داره استفاده میشه از کوآکس؟ باید یکی از اینا رو انتخاب کنی. حالا جوابشو از کجا بفهمی؟ اول تستا رو بزنید لطفاً برای خودتون، بعد بیایید اینجا جوابش رو گفته. مثلا 5 میگه RG6 برای این استفاده میشده. برو چپتر 3 رو بخون اگر نمیدونی که بفهمی آقا اینجوریه. این یکی از تستاییه که برای شما وجود داره. خب حالا تازه میخوایم بریم وارد کتاب بشیم، بریم ببینیم شبکه ها چی هن و انواع شبکه ها رو یاد بگیریم. چیزی که قراره یاد بگیریم The following CompTIA Networks exam objective are covered in this chapter. چیزایی که تو این چپتر پوشش داده شده. لاجیکال و فیزیکال، اول در مورد وایر توپولوژی ها، یعنی توپولوژی میشه زیرساخت یا توپولوژی معنی فارسیش نمیدونم چی باید بگیم. توپولوژی نقشه شبکه فکر کنم. توپولوژی معنی کردن فکر کنم مثلا نقشه شبکه چیز خوبی باشه. ببینیم چه نقشه یا چه توپولوژی هایی وجود داره از نوع وایرد یعنی کابلی. اول از لحاظ لاجیکال و فیزیکال بررسیشون کنیم، بعد بیایم استار، رینگ، مش، باس، کن و سن رو بخونیم بفهمیم که اینا چی هستن. خب بریم سراغ تعریف اول. اولین و مهمترین تعریفی که ما باید یاد بگیریم چیه؟ نتورک چی هست؟ نتورک یا شبکه یعنی چی و کلا از چه چیزی تشکیل شده؟ بهترین تعریف و خلاصه ترین تعریفی که میتونم برای شروع بهتون بگم، تعریف میتونه مدام تغییر کنه، حواستون باشه. ما هر چقدر دوره رو میریم جلو میرسیم به یه جایی که میگم اون چیزایی که بود بهتون گفتم. خب حالا این دیگه هم بهش اضافه میشه. تعریف اول باید یه جوری آروم بهتون بگیم، کوچولو، کم کم هی بزرگش کنیم تا اون چیزی که میخوایم رو تشکیل بده. اولین تعریفی که میشه از نتورک یاد اینه که هرگاه دو تا کامپیوتر یا دو قطعه دیگری رو، مثلا یه کامپیوتر یه پرینتر، مثلا یه کامپیوتر یه دونه گوشی موبایل رو به همدیگه وصل بکنیم و این دوتا بتونن با همدیگه ارتباط برقرار کنن، ما تشکیل یک شبکه دادیم. الان من اینجا اگر این کامپیوترم رو با کابل یا با وایرلس به این یکی کامپیوترم وصل بکنم، یه شبکه کوچیک تشکیل دادم. اگه تو سازمان شما، اگه توی خونه شما 4 تا کامپیوتر 4 گوشه خونه دارید، یه مودم بذارید وسط، همتون به اون مودم وصل بشید و بتونید ارتباط با همدیگه برقرار کنید، شما یک شبکه ساختید. تصویر رو ببینید، نگاه کنید. اینجا داره میگه یه کامپیوتر یا هاست اینجاست، یه کامپیوتر یا هاست دیگه اینجاست و یه پرینتر هم اینجاست. این یه شبکه کوچیکه، یه بیسیک نتورکه که اینجا قرارش داده. یه تعریف دیگه برای شبکه میتونه این باشه که برای اینکه کامپیوترها بتونن منابع خودشون رو به اشتراک بگذارند، ما از شبکه استفاده میکنیم. الان کامپیوتر اینجا به پرینتر وصله، من میخوام از این یکی کامپیوتر هم بتونم پرینت بگیرم، پس یک شبکه درست میکنم که این کامپیوتر هم بتونه از این یکی کامپیوتر از پرینترش استفاده بکنه. خب پس به این میگیم نتورک. این قطعه‌ای که اینجاست تعریفش چی میشه؟ میشه shared resources، خب، یا منابع به اشتراک گذاشته شده. بریم توی گوگل ترنسلیت اینجا ما ببینیم shared resources، منابع مشترک. میبینید من اینجوری می نویسم واسهتون که شما هم اگه میخواید جزوه بنویسید یا یادداشت کنید بتونید بنویسید. یه نکته خیلی مهم که باید حواستون باشه اینه که بچه ها باید جزوه بنویسید.
باید برای خودتون یه دفتر داشته باشید، شروع کنید اینا رو نوشتن. شاید این تعریف‌ها الان بگیم تعریف مهمی نیستن، ولی کم کم که بریم جلو می‌بینیم ما هی برمیگردیم به اون تعریف‌ها، برمیگردیم به اونا و چیزایی که خیلی مهمه بنویسید رو من سعی می‌کنم بهتون بگم، ولی خب شاید خودتون خیلی بهتر از من جزء نویسی بلد باشید. این یکی از اون چیزایی که باید بنویسید. shared resources میشه منابع مشترک و من پیشنهاد میکنم انتهای دفترتون رو انتخاب کنید به عنوان واژه‌نامه نوشتن. کلمات رو بنویسید، معنی انگلیسیش رو هم جلوش بنویسید، هم تلفظشون رو برید توی گوگل ترنسلیت چک بکنید، همین که معنیش رو کامل بدونید. تلفظش هم ببینیم. Shared resources. resources داره میگه. Shared resources. resources داره میگه. خب من گفتم resources. حالا این shared resources ها میتونن شامل چی باشن؟ میتونه پرینتر باشه، میتونه اسکنر باشه، میتونه هارد دیسک باشه، میتونه فایل های ما باشه. ما یه سری فایل رو اینجا به اشتراک بذاریم، shared فایل هامون باشن. میتونه دیویدی رایتر این کامپیوترمون باشه، 2 تا کامپیوتر داریم و یه دیویدی رایتر داشته باشیم براشون. میتونه اسکنر یه کامپیوتر باشه که ما بذاریمش اونجا و از جای دیگه بتونیم اسکن بکنیم. اگه تو سازمان‌های بزرگ رفته باشید دیدید که روی هر میزی یه دونه پرینتر نذاشتن. البته خیلی سازمان‌های قدیمی این کارو کردن، رو هر میزی یه دونه پرینتر گذاشتن واسه اینکه هر کسی پرینت خودش رو بتونه بگیره. ولی اگه سازمانتون یه ذره حرفه‌ای‌تر باشه، یه پرینتر بزرگ خریدن، گذاشتن توی یه اتاقی و آدما همه وصلن اونجا و پرینتشون رو اونجا میفرستن، میرن اونجا برمی‌دارن میان. این روش درسته به خاطر اینکه تو هزینه‌ها بسیار صرفه‌جویی شده. مزایای شبکه چیه؟ اولین مزیتش اینه که سرعت رو بالا میبره. من اگه میخوام یه فایل رو از اینجا منتقل کنم روی این یکی کامپیوتر، یه فلش نباید بزنم اینجا فایل کپی کنم، بیام اینور بذارم دوباره کپی کنم. یه بار از روی شبکه میگم برو اونجا کپی شو، یا از اینجا میرم دستور میدم از اینجا برداشته شو بیا اینجا. این میشه پس سرعت، افزایش سرعت، راحتی کار. چقدر کار ما راحت تر میشه؟ کاهش هزینه. کاهش هزینه همون ماجرای پرینتره. من 5 تا پرینتر بخوام بخرم واسه 5 تا کامپیوترم، میتونم پول 2 تا پرینتر رو بدم، یه پرینتر خیلی خفن‌تر بخرم بذارم وسط، هر 5 تا بتونم با اون پرینت بفرستم و هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. تازه لازم نیست حتی یه کامپیوتر روشن بمونه برای این کار. پرینترهای جدید دیگه خودشون مستقیم به شبکه وصل میشن، میتونید این کار رو انجام بدید. نصب این چیزا و کار کردن با اینا خیلی توی این دوره نیست، ولی من میخوام بگمشون. یه ذره که بریم جلوتر سعی میکنیم یه شبکه کوچیک بسازیم. وقتی قطعات رو شناختیم، قطعاتمون یا ریسورس هامون رو با هم دیگه شیر بکنیم و ازشون استفاده بکنیم. نکته که مهمه اینه که نمیتونیم همه قطعات رو شیر بکنیم. مثلا من هیچ وقت نمیتونم کیبوردم رو شیر کنم 2 تا کامپیوتر با هم دیگه استفاده کنن، یا موسم رو شیر کنم و 2 تا کامپیوتر با هم دیگه استفاده کنم. این نکته هم باید حواستون بهش باشه. وقتی حرف از شبکه میزنیم احتمالاً همیشه 2 تا لغت لن و ون رو شنیدید. حالا بریم ببینیم اصلا اینا چیه. شبکه‌های کامپیوتری رو میتونیم از لحاظ مقیاس جغرافیایی، این فقط یکی از معیارهاست، معیارهای دیگری هم داریم، میتونیم از لحاظ مقیاس جغرافیایی به چند دسته تقسیمشون بکنیم. شبکه‌های کوچیک رو بهشون میگیم لن و شبکه‌های بزرگ رو بهشون میگیم ون. گفتم این یکی از معیارهاست و ما معیارهای دیگری هم داریم. همین الان این وسط بین لن و ون هم چند تا چیز دیگه داریم. ولی از لحاظ لاجیکال شبکه دقت کنید، یادتونه نوشته بود شبکه از لحاظ لاجیکال و فیزیکال. از لحاظ لاجیکال ما 2 جور شبکه داریم، لن و ون، شبکه های کوچیک، شبکه های بزرگ. از لحاظ فیزیکاله که شبکه هامون میتونه به چند دسته تقسیم بشه، ولی در نهایت شما باید همین لن و ون رو یاد بگیرید که این 2 تا برای ما مهمترینه. البته تو امتحان نتورک پلاس میاد از شبکه های دیگه، حالا نمونه سوالاشو میبینیم آخر این فصل که اونجا هست، ولی ما این 2 تا رو لازم بدونیم. حالا ببینیم لن چیه. لن یا لوکال اریا نتورک، هر زمان که شما یک شبکه کوچیک درست بکنید، 2 تا کامپیوتر رو به هم دیگه وصل کردید، 3 تا کامپیوتر، یه اتاق رو گذاشتید کامپیوتراشو به هم دیگه وصل کردید، یه اتاق دیگه اون طرف به هم دیگه وصل شده، اینا میشن هر کدوم یه شبکه لن. اگه یه اتاق داریم اینجا که 5 تا کامپیوتر به هم دیگه وصل شدن و یه اتاق هم داریم اونور خونه که 2 تا کامپیوتر دیگه به هم وصل شدن، اون 2 تا، هر کدوم اینا 2 تا لن هست. حالا اگه ما بیایم مثل شکل کتاب ببینیم،
چند تا کامپیوتر رو اینجا به همدیگه وصل کنیم. نگاه کنید ما 3 تا کامپیوتر داریم. اینجا بخش مارکتینگ ماست. یه سویچ داریم که حالا میفهمیم چیه. پرینتر داریم و 2 تا سرور. اینا شده یه لن. این طرف اون طرف اتاقمونه، اون طرف خونه است که یه اتاق دیگه داریم. بخش سیلز ما یا فروش هستن. اونجا یه هاب دارن و سرور. هر زمان بیایم این دوتا رو از طریق یه کابل به همدیگه وصل کنیم، در اصل داریم 2 تا لن رو به همدیگه وصل میکنیم. ولی تو این حالت الان این لن داره جداگونه به فعالیت خودش ادامه میده، این لن به صورت جداگونه. من اگه بخوام از روی این کامپیوتر یه فایلی رو بفرستم برای بخش سیلز نمیتونم، به خاطر اینکه کابل این وسط وصل نیست. به محض اینکه کابل وصل کنیم ارتباط هر دو طرف رو به راحتی میتونیم برقرارش کنیم. پس به هر کدوم اینا میگیم یک separate LAN. separate یعنی جدا افتاده، جدا شده، مجزا. یک separate LAN اینجا داریم و یه separate LAN هم این طرف داریم. تو شکل بعدی میبینیم که اومدیم یه راوتر گذاشتیم این وسط که حالا میفهمیم راوتر چیه. هنوز خیلی زوده، نمیدونیم احتمالاً راوتر دقیقاً چیه. شاید اسمشو شنیدید، مودم خونتون هم یه راوتره ولی هنوز نمیدونید دقیقاً چیه. و اومدیم این دوتا شبکه رو به هم وصل کردیم که شبکه های سپریت هامون رو به هم وصل کردیم و شده راوتر کانکتس لن. یک راوتر تونسته 2 تا شبکه رو به هم دیگه وصل بکنه. حالا یه تعریف مهم که باید یاد بگیرید. طبقه اولی ساختمون یه لن تشکیل دادم. طبقه دوم ساختمون هم یک لن مجزاست و این دوتا هیچ ارتباطی با هم ندارن. حالا اگه اومدم از طریق یه راوتر یا از طریق یه کابل از سویچ اون کشیدم زدم به سویچ این به هم دیگه وصل کردم این دوتا شبکه رو، آیا من یک شبکه ون تشکیل دادم یا باز یک شبکه لنه؟ از لحاظ تئوری اگه بخوایم درست یاد بگیریم ما همچنان یک شبکه لن داریم، چون محیط ما یکسانه. عرض جغرافیایی طی نشده که بخوایم این دوتا شبکه رو به هم وصل کنیم. میتونیم این رو جزء دسته‌بندی ون هم حساب کنیم. میگیم تعریف ون چیه؟ تعریف ون میگه که هرگاه 2 یا چند شبکه لن رو به هم دیگه وصل کنیم یک شبکه ون تشکیل دادیم. ولی ما اومدیم 2 تا طبقه است توی ساختمونه به هم وصل کردیم. اینکه تا حالا به هم وصل نبودن عجیب بوده. حالا نباید که حالا چون وصلش کردیم بیایم بگیم ون تشکیل شده. نه، ما یک لن بزرگتر تشکیل دادیم. ولی اگه اومدیم این ساختمون رو که اینجاست، مثلا توی میدون انقلاب ما یه ساختمون داریم تهران، میدون فردوسی هم یه ساختمون داریم، یه دونه ساختمون هم داریم جاجرود، یه دونه دیگه هم داریم مثلا ته اتوبان همت. خب حالا اگه اومدیم این 4 تا رو به هم وصل کردیم، بله ما یک ون تشکیل دادیم یا یک لن خیلی بزرگ تشکیل دادیم. باز بستگی به اینکه از چه تجهیزاتی اون وسط استفاده شده میتونیم بگیم که سرعتمون، یعنی ببینیم سرعتمون چجوریه، میگیم که آقا این تشکیل لن رو داده یا ون. واسه اینکه خیلی گیج نشید اینجوری بدونید که ما تجهیزات لن و تجهیزات ون داریم. سرعت تو کدوم بالاتره؟ تو لن. قطعاً واسه جای کوچیک سرعت بالاتره. هرگاه ما از تجهیزات لن استفاده کنیم شبکه نهاییمون لنه. هرگاه از تجهیزات لن استفاده کنیم توی یه مکان، برای اتصال اون به یه مکان دیگر از تجهیزات ون استفاده بشه، ما یک شبکه ون ساختیم. ما تو شبکه لن امروزی سرعتمون 1000 مگابیت پر سکنده حداقل، دیگه 100 مرده اصلا ولش کنید. خب 1000 مگابیت پر سکنده. حالا اگه اومدیم این شبکه‌ای که اینجا داریم رو، ساختمون انقلاب رو به ساختمون فردوسی با یک رادیویی وصل کردیم که اون هم لن ساپورت، یعنی سرعت 1000 به ما میده، همچنان یه لن داریم. ولی اگه یه رادیویی گذاشتیم که کلا مثلا سرعتش به جای 1000 200 مگابیت پر سکنده و تجهیزات ون محسوب میشه، اون وقتی که ون داریم. 200 هم نه 20 ببخشید، 200 که خیلی خوبه، 20 مگابیت پر سکنده ما در اصل یه ون داریم و داریم استفاده میکنیم. خب همونجور که میبینید حالا بریم سراغ معرفی Common Network Components ها. کامپوننت هایی که توی یک شبکه استفاده میشه چیا هستن؟ 3 تا تعریف رو باید با هم دیگه یاد بگیریم. تعریف اول ورکستیشن، تعریف دوم سرور و تعریف سوم هاست. برگردیم بالا نگاه کنید. اینجا ما سرور داریم و اینا اینا هاست بودن و سرور. حالا بریم ببینیم که هر کدوم چیه. خب طبق تعریفی که اینجا کرده میگه که ورکستیشن ها کامپیوترهای قدرتمندی هستن که عموماً
بیشتر از یه دونه CPU دارن و قدرت پردازششون برای کارهای زیادی میتونه استفاده بشه. حالا تعریف کامل رو میتونید بخونید. ورک استیشن منظور چیه؟ ما یه کامپیوتر قوی داریم که این کامپیوتر قوی قراره برای یه کار خاصی استفاده بشه. مثلا من یه ورک استیشن میذارم اینجا و میخوام که از این ورک استیشن بیام روش مثلا 3D Max نصب کنم، رندرامون رو آخر کار رو این بذاریم بگیریم. توی شبکه‌ای هستیم که ما کار طراحی انجام میدیم، رندرامون رو این بذاریم بگیریم، یا مثلا برای یه برنامه خاص ازش استفاده بکنم. ولی یه فرقی داره با دسته بعدی. فرقش چیه؟ کاری که انجام میده برای دل خودشه، کاری که انجام میده رو خودش انجام میشه، برای خودش انجام میده. دسته بعدی سرورها هستن. تعریف اصلی سرور اینه که سرور کامپیوتری هست که برای خدمت رسانی به دیگران ساخته شده. ما یک کامپیوتر سرور که خیلی قدرتمنده رو میذاریم وسط، ولی در اصل سرور کاری برای خودش نمیکنه. سرور اونجا قرار گرفته که به دیگران سرویس بده. پس کامپیوتر سرور توی تعریف فارسیش میگن سرویس دهنده. کارش سرویس دادن به بقیه است. من اینجا یک سرور مثلا DHCP گذاشتم، من کم کم اسم سرورها رو میبرم که یه ذره باشون آشنا بشید، به گوشتون خورده باشه موقعی که میخوایم بریم سراغش این مثالا یادتون بیاد آهان اونجا گفت DHCP بذار پس احتمالاً اینه. میتونید هم اینا رو یادداشت کنید و خودتون سرچ کنید. اینا خیلی کار خوبیه که حتما انجامش بدید. سرچ کنید ببینید این چیزایی که من میگم چیه، چقدر ازش میدونید و بعدم هی بیشتر میشه اینا. من یه سرور DHCP گذاشتم اینجا که کامپیوترهای توی شبکه‌ام بتونن IP بگیرن و به اینترنت وصل بشن. پس این سرور برای دل خودش کاری نمیکنه، برای خدمت دادن و سرویس دادن به دیگران داره کار میکنه. تو شکلم دیدیم، نگاه کنید، سرورهای این سمت جدا بود، سرورهای اون سمت جدا بود مثلا. و کامپیوتر سوم ما سرور رو بذارید ببینیم که برگردیم تو تصویر. کتاب یه سری از سرورهای معروف رو اسم برده. مثلا گفته فایل سرور که فایل هامونو ازش میزبانی میکنه، میل سرور، ایمیل سرور سازمانه، پرینت سرور سازمان، وب سرور. همه وبسایت های دنیا بر روی وب سرور قرار گرفتن، پس باید وب سرور رو بشناسیم. فکس سرور، اپلیکیشن سرور، تلفنی سرور، پراکسی سرور، اینا انواع مختلف سرورها هستن که هر کدوم کار خاصی رو انجام میدن. طبق کتاب نگاه کنید، میگه a network populated with server and workstation. میگه آقا اینجا سرورهای من قرار دارن، اینجا هم کامپیوترام و این شکلیه که میتونه قرار داشته باشه. شاید اینجا گیج بشید، حواستون به این باشه ما به کامپیوتر معمولی هم میگیم ورک استیشن، ولی از لحاظ فیزیکی یک کامپیوتر ورک استیشن کامپیوتریه که قدرت پردازشی خیلی بیشتری نسبت به یک کامپیوتر معمولی که ما بهش هاست میگیم تو شبکه داره. شاید شما برید یک کامپیوتر خیلی خفن بگیرید بذارید بغل دستتون، به اون میگن از لحاظ فیزیکی ورک استیشن، ولی قراره به عنوان کامپیوتر معمولی تو شبکه ما کار کنه، پس ما اونجا بهش میگیم هاست. درسته شاسی ورک استیشنه، ولی تو شبکه که ما میخوایم بهش لقب بدیم میگیم که این یه هاسته، فقط این یه نوده. اصلا نود هم حالا تعریفش رو جلوتر میبینیم. تعریف بعدی هاسته. به هر کامپیوتری که کاربر پشتش میشینه و شروع میکنه با اون کار کردن میگیم کامپیوتر هاست. مگه پشت سرور آدم نمیشینه؟ نه، دلیلی نداره پشت سرور آدم بشینه. ما یه اتاق سرور داریم، یه سری رک گذاشتیم، حالا با همه اینا آشنا میشید، اینا لغته فعلا که میخوام شما درگیر بشه مغزتون یادتون بیاد. یه سری رک گذاشتیم، یه سری شاسی سرور داخل اونا گذاشتیم و درشو بستیم، تموم. اصلا نیازی نیست کسی بره پشتش بشینه. من مسئول شبکه سرور اگه با سرورم کار دارم میشینم پشت شاسی هاست خودم، ریموت میزنم به اون سروره و شروع میکنم روش کار کردن. پس هر کامپیوتری که قرار نیست کار خاصی برای دیگران انجام بده و من قرار بشینم روش برای خود کامپیوتر کار بکنم و برای خودم کار بکنم، بهش میگیم هاست یا کامپیوترهای معمولی شبکه‌مون. یه تعریف دیگه هم تعریف نوده، بذارید همینجا بگم. وقتی شبکه رو میخوایم بکشیمش رو کاغذ میگیم اوکی اینجا مثلا یه سرور قرار گرفته، اینجا یه سویچه، اینجا یه
کامپیوتر، اینجا کامپیوتر، اینجا یه پرینتره. به هر کدوم از این یه دونه ها توی شبکه میگیم یه نود یعنی یه گره، یه نقطه ای از شبکه منه، یه گره، یه قسمت از شبکه من رو اینا تشکیل دادن. تعریف نود رو هم پس خوبه که بدونید. خب کتاب تو ادامه میره در رابطه با واید اریا نتورک یا ون توضیح میده که من توضیحش رو دادم بهتون و این شکلی. خب نگاه کنید، میگه آقا ما یه کوپریشن داریم که این کوپریشنمون یه سری سرور داره و از طریق اینترنت این دوتا برانچ آفیس های ما بهش وصل میشن. برانچ لغت جدیده، میخوایم با همدیگه یاد بگیریم آقا برانچ یعنی چی. برانچ یعنی شاخه. نگاه کنید این یه شاخه از شبکه ماست، این یکی یه شاخه از شبکه ماست. حالا به این گفته چی؟ an internet work. چرا آیه این کوچیکه آیه این یکی بزرگه؟ اینجا یه تعریف خیلی مهم رو باید یاد بگیریم. هرگاه توی شبکه من کلمه اینترنت رو با آیه کوچیک نوشتم و با آیه بزرگ نوشتم، دو تا معنی مختلف میده. اینتر اینجا با آیه کوچیک به معنی فیما بینه. هرگاه من توی شبکه اینترنت رو با آیه کوچیک نوشتم، منظورم شبکه فیما بینه. یعنی فرض کنید این اینترنت با آیه کوچیک باشه. خب اینجا من این شبکه رو به این یکی شبکه وصل کردم و به این یکی شبکه هم وصل کردم، ولی این شبکه ها هر سه تاشون به اینترنت اصلی که ما هممون میشناسیمش دسترسی ندارن. ولی اگه با آیه بزرگ نوشته باشیم منظور اینترنته. پس شبکه اینترنتی که با آیه کوچیک نوشته میشه به معنی شبکه فیما بینه. من اومدم تمام دفاتر پیشخوان دولت ایران رو از طریق یک شبکه اینترنت داخلی که بهش اینترانت هم میگیم به هم دیگه وصل کردم. اینا به اینترنت جهانی دسترسی ندارن، فقط اون شبکه داخلی خودشون هست. پس اگه جایی گفتن که اینترانت یا اینترنت نتورک یا اینترنت ورک، همه اینا رو بهش میگن، حواستون باشه که به معنی اینه که این شبکه ها درسته به هم وصل هستن ولی به شبکه جهانی اینترنت وصل نیستن. حالا اگه اینترنت رو با کلمه آی بزرگ نوشتیم، با حرف آی بزرگ نوشتیم، به معنی اینه که این به شبکه جهانی اینترنت وصله. یه تعریف اینترانت هم گفتم بهتون، حالا کلمش رو هم جدا براتون تعریف کنم. اینترانت یعنی یک شبکه داخلی که به اینترنت وصل نیست ولی همه امکانات دیگر رو به ما میده. مثلا وقتی که شما اینترنتتون حجمش تموم میشه، همچنان سایت ISP تون رو میتونید باز کنید. درسته؟ دقت کنید، میرید سایت دیگر رو باز کنید باز نمیشه، ولی سایت ISP تون باز میشه، چون شما همچنان به اینترانت ISP تون وصل هستید و میتونید سایت ISP تون رو بالا بیارید. یه وب سروری گذاشته روی اینترانت خودش که هر زمان کسی نمیتونست به اون طرف وصل شه، به این طرف بتونه وصل شه و از این خدمت استفاده بکنه و بتونه اینترنتش رو شارژ کنه دوباره. خب من فکر میکنم واسه این که خیلی طول این جلسات زیاد نشه و شما بتونید حداقل 2 بار ببینیدش، به خاطر اینکه خیلی نکات مهمی توش گفته میشه بسه و هر جلسه رو سعی میکنیم توی حدود نیم ساعت ببندیمش که بیشتر از این نشه. من واقعا نمیدونم، فکر کنم امروز بیشتر از نیم ساعت هم شده، ولی خب اون قسمت اول یه ذرهش توضیحات در رابطه با دوره است. این قسمتی که میخواستم توضیح بدم فکر میکنم اینجا بسته. ازتون چند تا کار میخوام به صورت کار عملی که دارم بهتون میگم، این کارا رو انجام بدید. اول چند تا شبکه اینترانت رو اسم ببرید برای خودتون و تو کامنت های همین فیلم یوتیوب بنویسید اینترانت کجا. من یه مثال زدم، همه دفاتر پیشخوان دولت رو به صورت اینترانت به همدیگه وصل کردن. اینا به شبکه اینترنت اصلی از طریق این کابل و این جریان دسترسی ندارن و از جور دیگری دسترسیشون ایجاد شده. از این مثالات تا دلتون بخواد هست، شما هم برامون مثال بزنید. این تمرین اول. تمرین دوم این که شما دیگه چه سرورهایی میشناسید. یه سری کتاب اسم برده بود، میل سرور، پراکسی سرور، وب سرور و اینجور موارد. شما دیگه چه سرورهایی میشناسید؟ چند تا از اون وب سرور
چند تا از این سرورها رو داشتم تقلب میکردم، وب سرور که یکیش بود که گفتیم، چند تا از اون سرورها رو برای خودتون یادداشت بکنید و توی کامنت ها هم بنویسید ببینیم دیگه چه سرویس هایی رو شما میشناسید. گفتیم هر کدوم از اینها یک سرویسیه که سرور ما به دیگران ارائهشون میده. و تمرین سوم، من مثال زدم گفتم که اگر یک ساختمون رو طبقه اولش رو که یک لن داره به طبقه دومش که یک لن داره وصل کنیم، همچنان یک لن داریم. شما هم مثال بزنید که چه چیزهایی لن هستن و چه جاهایی رو به هم دیگه اگه وصل کنیم همچنان تشکیل یک لن رو میده. و بعدش هم تجهیزات یا شیرد ریسورس هایی که میتونید توی شبکتون به اشتراک بگذارید رو برام بنویسید شماها چه شیرد ریسورس هایی رو میشناسید که میشه توی شبکه به اشتراکشون گذاشت. امیدوارم از جلسه اول دوره نتورک پلاس خوشتون اومده باشه و یک کمی باهاش آشنا شده باشید. یه ذره لازم زمان بدید به خاطر اینکه اول کار خیلی از چیزایی که می‌خوایم بگیم تعریفه و اگه این تعریفا رو یاد نگیریم هیچ وقت نمیتونیم کار بزرگی انجام بدیم. موقعی که ما می‌خواستیم شروع کنیم سواد آموختن، می‌خواستیم یاد بگیریم بتونیم فارسی بخونیم، سال اول دبستان فقط حروف رو بهمون معرفی کردن. بعدش کم کم تونستیم کلمه بسازیم، جمله بسازیم و بیایم جلو. یه بچه که می‌خواد شروع کنه حرف زدن، اول کار بهش نمیگیم کلمه قسطنطنیه رو بگو، اول کار بهش میگیم بگو آب، بابا، چند مامان، لغتایی که میبینتشون براشون آشناست. ما هم همینیم. ما الان توی شبکه باید بیس اولیه رو بچینیم، باید اینا رو بتونیم سر هم بذاریم رو هم دیگه بیایم بالا تا بتونیم یه برج بلند بسازیم. این آجرای اولیه است که اگه این آجرا رو بد بذاریم تا ثریا میرود دیوار کج. باید حواسمون به این نکته هم باشه. پس سر این قسمت‌های اولی یه ذره لازم صبر و تحمل داشته باشید و مطمئن باشید یه روزی این تعریفا بیخ خیرتون رو میگیره اگه خوب یاد نگرفته باشیدش و باید درست و حسابی اونا رو یاد بگیرید. من علیشور کاویانی هستم، اینجا چهارراه کامپیوتره و این دوره نتورک پلاسه. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید.